نمیدونم شنیدین یا نه، ولی قسمت جدید والاس گرومیت هم اگه شما هم مثل من یکی از طرفدارای این انیمیشن بامزه هستین، بیاین بریم سراغ فکتاش. You would have succeeded in your wicked plan. سلام چطورین؟ من کیمیام. به منطقه من و کانال خودتون خیلی خوش اومدین. آقا راستی یادتون نره که من فایل فیلم ها و انیمیشن هایی که توی کانالم معرفی میکنم رو توی کانال تلگرامم آپلود میکنم. فایل زبان اصلی و بدون سانسور و با زیرنویس فارسیه که شما خیلی راحت میتونید دانلود کنید و تماشا کنید. لینک کانال تلگرام، پیج اینستاگرام و توییتر یا ایکس رو توی دیسکریپشن همین ویدیو و بایوی چنلم گذاشتم که راحت میتونید بهشون دسترسی داشته باشید. اگه تا اینجا هم از ویدیوهای من لذت بردین، یادتون نره که کانالم رو سابسکرایب کنید. والاس و گرومیت یه انیمیشن استاپ موشن با داستانهای خیلی بانمکه که زندگی یه مخترع خنگ یعنی والاس و سگ وفادار و مهربونش گرومیت رو روایت میکنه. حالا برعکس خود والاس که خنگ، گرومیت خیلی باهوشه. یادت میرفت نجاتش میداد هر سری. عزیزم آخه اگه سگ فنسش میزن گرومیت. اولین قسمت این انیمیشن به اسم A Grand Day Out والاس و گرومیت سعی میکنن که پنیر تهیه کنن و برای تهیه این پنیر میخوان به ماه سفر کنن. چرا؟ چون معتقدن که پنیر از ماه ساخته میشه. این ایده عجیب و بامزه خودش به تنهایی اتفاقهای جالبتری رو رقم میزنه. حالا در سال 2024 هم قسمت جدیدی از این انیمیشن بامزه منتشر شده که همون طنز و خلاقیت رو دوباره به تصویر کشیده. اگه یاد باشه ما اون والاس و گرومیته که خرگوش بزرگ میشه رو با آب خریدیم، سیدیشو یادته؟ خب میریم سراغ فکتاش. فکتاشو گوش خیلی بامزه است. من داشتم متنشو در می‌آوردم اینجوری آخه اینجوری بودم. How's my favorite pooch? فکت اول، گرومیت قرار بوده گربه باشه. در طراحی‌های اولیه این انیمیشن قرار بوده که گرومیت یه گربه باشه و طراحیش هم کرده بودن، ولی بعداً تصمیم گرفتن که به یه سگ باهوش و زیرک و وفادار تبدیلش کنن. و به نظر من واقعا خیلی خوب شد که سگه، یعنی گربه بهش نمیخوره اینقدر مثلا بامزه و وفادار و اینا باشه. صدای والاس اتفاقی انتخاب شد. آقای پیتر سالیس دوبلور والاس گفته شده که به صورت اتفاقی در این پروژه انتخاب شده، یعنی عوامل ساخت آدمای دیگه ای رو در نظر داشتن انتخاب کرده بودن، اما یهو دیدن که چقدر صداش به این کاراکتر والاس میخوره و به خاطر همین پیتر سالیس رو انتخاب کردن. فکت سوم، گرومیت چطوری حرف نمیزنه ولی ما میفهمیم چی میگه. خدای راست مثل واقعا سگا اصلا حرف نمیزنه ولی انگار میفهمی چی داره میگه. همونطور که هممون توی انیمیشن میبینیم، خب کاراکتر گرومیت مثل همه سگای واقعی حرف نمیزنه، اما با حالت چهرش و رفتارها و در واقع حرکاتی که انجام میده ما میتونیم عواطف و احساساتش رو بفهمیم و با همین اتفاق تونسته به یکی از محبوب‌ترین شخصیت‌ها تبدیل بشه. گفته شده که برای رسیدن به همین میمیک‌های صورتش ابر انیماتورهای انیمیشن رو دور هم جمع کردن و برای طراحی هر یک از احساساتی که در گرومیت ما میبینیم یه طراحی خاص و منحصر به فردی رو ارائه کردن. فکت چهارم، عشق والاس به پنیر. خب همونطور که توی همه قسمت‌های این انیمیشن می‌بینی، والاس علاقه شدیدی به پنیر داره. مخصوصا اگه دقت کرده باشین پنیر برند ونزلی دیل و همین اتفاق باعث شده که فروش این برند پنیر در کل جهان خیلی زیاد بشه. من احساس می‌کنم این یه سیاست مارکتینگی بوده، یعنی احتمالاً که نه قطعاً آره جزء تبلیغاتیه، همینجوری الکی که نمیشه. آره مثلا چه میدونم مثلا ما توی سریالی مثلا ببینیم طرف کوکاکولا داره میخوره، خب این قطعا فروشو بالا میبره. فکت پنجم، گرومیت چپ دسته. ای خدا آخه نگاه کن چقدر درش جزئیات در نظر گرفتن. اینجا هم چپ دسته، با دست چپش لیوانو گرفته. خیلی جالبه، یعنی من خودم که این فکت رو خوندم مثلا اکلیلی شدم. گرومیت رو چپ دست طراحی کردن به خاطر اینکه یه سری مطالعات بوده که افراد باهوشتر و اونایی که نبوغ بیشتری دارن چپ دستن. عزیزم خیلی به جزئیات دقت میکنن.
فکت ششم، استایل والاس. گفته شده که استایل و لباسهای والاس شباهت خیلی زیادی به پدر خالق این انیمیشن ها داره، یعنی آقای نیک پارک، و گفته شده که با این کار میخواستن ادای احترامی به پدر آقای پارک بکنن و در واقع اینجوری یه یادبودی از ایشون هم ساخته باشن. فکت هفتم، آغاز پروژه در یک اتاق دانشجویی. شاید جالب باشه که بدونید آقای نیک پارک اولین قسمت از این انیمیشن رو در اتاقش زمانی که دانشجو بوده به عنوان یه پروژه دانشجویی انجام میده و خب بعداً به شهرت میرسه و قسمت‌های بعدی رو هم میسازن. وای این فکت رو گوش کن. فکت هشتم، گرومیت در دانشگاه داگوارتس تحصیل کرده. در یکی از منابع گفته شده که در بک استوری که برای گرومیت نوشته بودن، گرومیت رو فارغ التحصیل از دانشگاه داگوارتس در نظر گرفته بودن و اینجوری میخواستن که یه اشاره و ادای احترامی هم به دانشگاه یا همون مدرسه هاگوارتس توی هری پاتر بکنن. میدونی که اسم مدرسه تو هری پاتر هاگوارتسه؟ بعد اینا اومدن اسم دانشگاه مثلا سگاس کردنش داگوارتس. بعد گفتن که گرومیت فقط. گفته شده که با این کار میخواستن ادای احترامی به دنیای هری پاتر داشته باشن. فکت نهم، 600 میلیون تمبر با طرح والاس گرومیت. جالب بدونید که در سال 2010 انقدر این دوتا کاراکتر محبوب بودن که 600 میلیون تمبر پستی با طرح این دوتا چاپ شده و در بریتانیا ازش استفاده شده. البته اشاره کنم که تمبرهای کریسمسی در بریتانیا بوده. فکت دهم، تمام حرکات دستی ساخته شدن. نکته جالبی که این انیمیشن داره، تمام کاراکترها و تمام حرکاتی که ما میبینیم همه با دست طراحی و ساخته شدن و هیچ جلوه کامپیوتری وجود نداره. فکت 11ام، والاس با ابزارهای خرابش. خب ما میدونیم که والاس یه مخترع خنگه که حالا یکم هم دست و پا چلفتیه و حالا نکته‌ای که در تمام قسمت‌های انیمیشن‌های والاس گرومیت در نظر گرفته بودن اینه که همیشه یکی از ابزارها و دستگاه‌های والاس خراب میشه و در واقع اینو به عنوان بخش طنزی از همه داستاناشون در نظر گرفتن. فکت 12ام، الهام از شهر ویگان. گفته شده که محیط شهری انیمیشن رو از شهر ویگان در بریتانیا الهام گرفتن چون که به نظرشون میومد که این فضا به حال و هوای داستانشون هم میخورده. فکت 13ام، برای هر یک ثانیه چند ساعت. خب اینو که ما همه میدونیم برای هر یه فریم یا هر یه ثانیه توی انیمیشن چند ساعت زمان میبره دیگه لازمه. آره اینم که استاپ موشن و دستی و اینا. گفته شده که برای ساخت هر یه ثانیه از انیمیشن والاس گرومیت حدود حداقلش 8-9 ساعت زمان می‌برده، یعنی در واقع یک روز کاری، یعنی هر یه روز کاری یه ثانیه از این انیمیشن بوده. فکت 4م، چای و کلوچه‌های انگلیسی. والاس علاوه بر اینکه عاشق پنیره، عاشق چای انگلیسی هم هست و اگه توی همه قسمت‌های این انیمیشن دقت کنید می‌بینید که چای و کلوچه انگلیسی جزء المان انکار نشدنی در همه داستان‌هاشون. فکت 15م، برنده اسکار. جالب بدونید که یکی از قسمت‌های انیمیشن والاس گرومیت یعنی قسمت The Wrong Trousers موفق شد که جایزه اسکار بهترین انیمیشن کوتاه رو ببره. فکت 16م، سفر به ماه به شکل خیلی واقعی. همونطور که داستان قسمت اول این انیمیشن یعنی همون قسمت A Ground Day Out رو بهتون گفتم که اینا برای تهیه پنیر میخوان به ماه سفر کنن، گفته شده که جزئیاتی که توی طراحی صحنه در واقع ماه طراحی شده اینقدر شبیه به واقعیت بوده که متخصصان فضایی هم تحسینشون کردن و گفتن که خیلی شبیه به فضای ماه بوده. واقعا خیلی هنره که مثلا با استاپ موشن و ساخت این جزئیات اینقدر دقیق باشی. Wait till you see the next thing I'm working on. اگه شما انیمیشن والاس گرومیت رو ندیدین هیچ کدوم از قسمتاشو یا مثلا یه قسمتش رو دیدین بریم بقیه قسمتاشو هم ببینید، همه‌شون خیلی بامزه و سرگرم کنندن. مرسی که تا آخر این ویدیو هم با من بودین. شما چه فکت جالب و بامزه دیگه‌ای در مورد والاس گرومیت شنیدین حتما برام کامنت کنین و برام بنویسین که دوست دارین فکت‌هایی که بعدی در مورد کدوم سریال، فیلم یا انیمیشن باشه. یادتون نره که ویدیومو لایک و کانالمو سابسکرایب کنید تا ویدیوی بعدی هم. خدافظ. Oh, look at him go.